أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. برادران و همشیرهای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز هم به توفیق الله سبحانه و تعالی پروگرام خود را از تلویزیون جهانی پیام افغان آغاز کردیم. امروز 23 ماه اکتبر 2021 است و الله سبحانه و تعالی این ماه را هم به خیر و عافیت بگذرانه سر ما و شما. کسانی که مریض باشه به هر مرضی که باشه خداوند شفا بتش و کسانی که مریض نیستن نگاه کنه خداوند از این که به ویروس کرونا گیر نشوه. پروردگار عالم رحم بکنه سر همه مسلمانان روی زمین و به خصوص افغانستان و به خصوص کسانی که پروگرام ما را گوش میتن یا میبینن. الله سبحانه و تعالی اونا را غریق رحمت خود بسازه، از این بلاها و مصائب نگاه کنه. امروز در بعض مسائل ما گپ میزنیم. از او جمله می آیت است که پیشتر ما براتان خواندم. دوم است که اول بگویم است که قانون اساسی افغانستان در سال 1343 قانون اساسی پادشاه افغانستان ظاهر شاه خدا مغفرتش کنه، این قانون اساسی بسیار خوبی است که طالبایی را اختیار کرده. بعضی جاهایش هست که او را البته اصلاح میکنن یا نمیگیرن دیگه. همه چیای از اینا، این قانون از اینا بسیار خوب است. یک جایش ما که آمر دپارتمنت فقه قانون بودیم ایره برای ما داده بود، باز ما ایره خدا آوردیم دیگه. این چی است؟ ماده 25 حقوق و وظایف اساسی مردم، ماده 25 تمام مردم افغانستان بدون تبعیض و امتیاز در برابر قانون و حقوق و وظایف مساوی‌اند. ماده 26 آزادی حق طبیعی انسان است. این چقدر خوبی گپ خوب است. آزادی حق فطری و طبیعی انسان است. هیچ کس در زیر استعمار قرار نگیره، در زیر یک پاور دیگه قرار نگیره که خودش تصمیم گرفته نتوانه ملتش و چیزی که میخواه. و یک قانون دیگه هم هست که در قانونی میگه بین دول عمومی است، ما نوشته کردیم و چیهایش هم گرفتیم که امت یعنی ملت وقتی که یک چیز خاص که یعنی دینم است،
هیچ کس حق نداره که سر از او پیسایشان بند کنه و تهدید بکنه و تحریم کنه و این کارا را بکنه. این حق نداره. این قانونی بین دول عمومی است که هیچ کس حق نداره یک کس چیزی که امت یعنی ملت گفت اونموتور دین اختیار میکنه. ملت ما مسلمان است، 99% مسلمان است، انشالله هیچ در بینشان مردمی خراب نیست. و البته در زمانی که زیر استعمار بودن یک چیزی گرایش های چی پیدا شد نظر به فعالیتی که نفر از اونا میکرد. از این سبب اینا چی شد؟ الحمدلله ملت خست، امت خست و اینا را کشید و فضل خداوند شد. پس به دست ما آزادی رسید. آزادی ماده 24 است. آزادی حق طبیعی انسان است. این حق جز آزادی دیگران و منافع عامه که توسط قانون تنظیم میگردد حدودی ندارد. این آزادی انسان بسیار کلان گپ است. آزادی و کرامت انسان از تعرض مسئول. هیچ کس نمیتونه که یک ملک خودش اسلام بخواه که پدر و پدر کلانایشان از هزارها هزار سال به این طرف مسلمان هستند و اونا را زیر تحریم قرار بتن و زیر تعذیب قرار بتن و زیر چی قرار. این نه قانونی بین دول عمومی است، نه قانونی خداست و نه قانونی اساسی است که طالبان چی گرفته. یعنی این آزادی و کرامت تعرض مسئول است و انفکاک نمیپذیرد. دولت به احترام و حمایت آزادی و کرامت انسان مکلف. هیچ عمل جنس مگر موجب قانون قبل از ارتکاب هیچ کس نمیجازد مگر به طبق حکم محکمه وساطت. ببینید این گپ ایمان داره که طالبا یک کسی را زده نمیتونه، همین مامورینش یا چیای نامنگارا را زده نمیتونه دیگه. نمیتونه این نوشته میکنه به محکمه برای از او هرچی که حکم کرد اونو قانونی است. اما خود انسان کسی را زده نمیتونه. این را باید بفهمن این مردم. این را بفهمن. یعنی این قانونی اساسی بسیار خوب قانونی اساسی است. یکی سیش که اگر پادشاه چی نبود و زنش چی بکنه این چیزا در شریعت اسلام نیست و بنابراین این چیزا را مهم نیست. اما در ذات خود این قانون ما مقایسه با دیگه قوانین کردن دستخوری ها و سیاست قانون هم نیست و شریعت هم نیست. کمونیستا آمدن یکیش می آمدی توی جو استاد می شد، بازو از بین می رفت، با دیگهش می آمدی توی استاد می شد این چی فلانیست همگیش از بین رفت در وقت بسیار کم. الله سبحانه و تعالی اینا را شرماند، از بین رفتن. کافرها از بین رفت، مسلمان ها پس جایش گرفت. خب میایم سری از این مسئله که ای چی هست. همین آیه کریمه را که برتان یک چیز دیگر هم میگم برتان که هم دمی قانون است که آزادی بیان هم حق طبیعی هر انسان است و در اسلام از همه ادیان کرده، از همه قوانین دنیا کرده بیشتر آزادی بیان است. مثال براتون میگم از حدیث شریف از سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه که حضرت عمر کدام کی بوده از بیت زکات بازو رو تقسیم کرده سر مردم، هر کسی را به اندازه یک پیراهن لباس داده. برای سلمان فارسی هم رسیده و تمام صحابه رسیده، اما خودش پیراهنش دراز بوده این تا پایش. عربه ها خب پیراهن دراز میپوشن. خب به هر صورت اگر او یک حصهش میگرفت تا زانوش میرسید، از زانو پایین بود. سلمان فارسی که طرف ازی سل کرد، وقتی که حضرت عمر در روز جمعه خطبه میداد گفت اسمعوا، بشنوین گپ مرا. ای گفت سخن نزن، ما نمیشنویم نه اطاعت تو را میکنیم. این قدرت یک خلیفه اسلام
که تمام دنیا از پیش میترسه و در تمام دنیا در شب به سجده میغلطه پیش خدا که قوای ما را قوت بده خدایا و در روز کار میکنه و یک انسانی به کلی چیز که پیغمبر خدا میگه اگر پیغمبر میبود بعد از ما حضرت عمر میبود و این چی را این خاموش میسازه میگه چرا میگه به نسبت از این که تو به ما پیراهن دادی همگی ما تا زانی ما چی ما میرسه از تو این تا بجلک پایت چی میرسه تو خو عدالت نکردی یعنی حقی است که شما عدالت کنین در این گفه که میزنه باز حضرت کی است که در این وقت از ایران است خب این رو بند میکنیم زیرا این دو میزنه و چی میکنه خب این چی است حضرت سلمان فارسی میگه که تو عدالت نکردی در خودت زیاد گرفتی در ما کم دادی خب گپش معقول بود و در وقت پیش روی تمام مردم وقت در پیش چی میاین حضرت علی صدا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه صدا میکنه بچهشه که عبدالله کجاستی از یک بیخ عبدالله میبره میگه من ایجستم بگو برش حقیقته حضرت عبدالله ابن عمر برای عزیز میگن که شما چیستین شما ای آدم چی است ای چی میکنه ما رو تخریب میکنه از ایران دو میزنه دیگه گپ نداره خب حضرت عبدالله بن عمر میگه بله من حق خودم به پدرم دادم که او قدش دراز است و کالای از او درست شود این چیز بعد از او حضرت سلمان فارسی که گپ شنید همه مردم شنید بعد از او سلمان فارسی گفت الان تکلم و نحن نسمع این حالی گپ بزن ما میشنویم ما شنیدیم که تو چی نکرده خرابی نکرده این ایره میگه آزادی بیان که به یک رئیس خلیفه مسلمان های روی زمین که با تمام قدرت خود اینمی چی ساخته است ایره بلرزه در آورده و ایره ایتور گپ میزنه برادر وقتی مرا ضایع نکن ما وقت ندارم در اخیری وقت برای شما وقت است اما ولی ما را ببین که گپ ما را گدوت نکن اگر نه برای دعای بد میکنم خب این معنای آزادی بیان است در اسلام هیچ کس حق نداره که آزادی بیان بند کنه برادران خودتان فکر کنید وقتی که در اسلام هست مسلمان ایجا که گرفتن به نام اسلام این امت اسلامی است این امت محمدی است این پیروی قرآن و سنت را پسانتر بازی میه فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه این را باز براتان ذکر میکنم که بسیار سخت چی داره گناه داره در این شما خوب متوجه باشید این حالی میایم در اصل این مسئله اینطور است که قالت الاعراب آمنا این رو براتان ترجمه میکنم باز معنایش میگم براتان اعراب گفتن که ما ایمان آورد اعراب کیست؟ اعراب یعنی مردمان بادنشین مثل که ما کوچی ها داریم اینمی طور اعراب برای آمدن به رسول الله صلی الله علیه وسلم گفتن که ما ایمان آوردیم به تو اینجا در جوابش آمد که از طرف الله سبحانه و تعالی این گپی از او رد شد که بسیار شلیط است و نمیمانم ما را به هر صورت ایره چی کنم اینی تو مردم است که تخریب میکنه در این وقت سوال و جواب نیست
این قانون ما همیست. این نمیدانم که چی بلاست. خب حالا وقت ما ضایع میشه تا این رو بپالیم و چی کنیم. خدا خرابت کنه دیگه که یک دفعه برات گفتم قبول نکردی. ما وقت ندارم مالی. خب قالت الاعراب آمنا. اعراب گفت که ما ایمان آوردیم. این حال الله سبحانه و تعالی در جواب از او چی میگه؟ قل لم تؤمنوا، برای رسول الله صلی الله علیه وسلم او بر پدر قطعی چی تو این چی ما رو خراب میکنه. خب برادرها، شما این حال شما این گپ ببینین که الله سبحانه و تعالی خب با این اومده اینی جمعه هم در سر دیره شما آوازش نشنوید. خب قالت الاعراب آمنا. قالت الاعراب آمنا ذلك لرسول الله صلی الله علیه و سلم. این با پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت، اما الله سبحانه و تعالی این رد کرد. بر پیغمبر صلی الله علیه و سلم قل لم تؤمنوا، بگو برش که شما ایمان نآوردین. قل لم تؤمنوا، شما حوالی ایمان نیاوردین. لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا، ولی بگوین که ما اسلام آوردیم. خب اینجا فرق است بین اسلام و ایمان. بین اسلام و ایمان فرق است. کافر ملحد به ایمان سگ نمیمانی ما را که ما درس بتیم. قهر و غضب خدا شوی همه تمام قطعی رقم تربیه که تو را داده، چرا نمیمانی ما را گم شو؟ میفهمم که تو یک رافضی مرداری بی دینی چیستی. بمان ما را با کار ما ولی وقت درس داریم، وقت جواب نیست. بر پدر ندارم. خب برو که باشه. همین چی گوست که این چی شود. خدا خرابت کنه. خب این را چی کنیم؟ این تاییه میمانم. قل لم تؤمنوا، برش بگو که شما ایمان نآوردید. ولكن قولوا اسلمنا، ولی بگوین که ما اسلام آوردیم. اسلام آوردیم. این را نگوین که ما ایمان آوردیم. خب اینجا فرق بین اسلام و ایمان، که اسلام چیست و ایمان چی است. این را باید همه مردم بفهمن. اگر یک آدم کسی را بگه که شما اسلام آوردید، بله درست است، مسلمان شده، اما مؤمن نشده. یعنی الله سبحانه و تعالی این را میفهمانه به مردم که ایمان دیگر چیز است، اسلام فرق داره با ایمان. یک آدم مسلمان میشه به ترس از این که مرا نکشه. یک آدم تسلیم میشه برای از این که چی شود، از پیش من راضی شود، اما او چیز در قلبش نیست که او ایمان است. ایمان در قلب انسان میباشه. و او چی میباشه؟ خاصیت ایمان است که او چی میکنه؟ یعنی او تضحیه، خود را قربان کردن در راه خدا، این ایمان است. هم خودش، هم مالش، هم نفسش، هم اولادش، اگر اولاد داشت یا مال داشت، همیشه در راه خدا و رضای خدا قربان کنه. این هدفش باشه. این هدفش باشه که ما جان خود را، مال خود را، اولاد خود را همه را در راه دین قربان میکنه تا خداوند راضی شود.
برای زیادت محبت خداوند این کار میکنه. این مؤمن است. مؤمن این کلمه ایمان اصلا برای از این پیشتر من لازم است برای شما حدیث جبرائیل علیه السلام بخوانم، براتون بگویم. جبرائیل علیه السلام یک روز آمد به لباس تبدیل کرد خود به حیث یک انسان، در مجلس رسول الله صلی الله علیه وسلم اشتراک کرد. در این مجلس که اشتراک کرد، همه تو مویای سیاه که القاس واری و همه تو مثلا کالای سفید که بلبل میکرد که عربهای تو کالا را هیچ ندیده بود و این آدم نمیشناختن که در این بر و گرد و در این وطنها و در این جای تو آدم باشه. اما محمد سلام داد به رسول الله صلی الله علیه وسلم، در پیش روی رسول الله صلی الله علیه وسلم نشست، برایش گفت که مل اسلام چی است؟ مثل یک شاگرد داری. رسول الله صلی الله علیه وسلم برایش گفت الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله ان محمد رسول الله و تقیم الصلاه و توتی الزکات و تصوم رمضان و تحج البیت ان استطعت الیه سبیلا. این 6 چیزه گفت، 6 بنای مسلمانی رو بیان کرد. گفت صدقت، راست گفتی. ابو بکر صدیق، حضرت عمر، اینا همه یک طرف دیگه سیل کردن که چطور آدم است، چطور سوالگر است، که هم میپرسه هم میگه که راست گفتی. که راست گفتی معنای چیست که این ازی که خودش خوب میدانه. پس این کی هسته؟ خب در این فکر بودن. باز گفت که مل ایمان چی است؟ گفت ایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر و لقدر خیره و شره من الله تعالی و البعث بعد الموت. 6 چیزه گفت. بعد از او رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب داد. این جواب که داد گفت صدقت، راست گفتی. اینا باز همه تو متحیر شدن که کی هستن. اما وقتی که دیگه سوالاش بسیار زیاد است، اونا رو ببان. وقتی که این آدم رفت از جایش حرکت کرد، گم شد. ای را پشت گشت کی بود یا رسول الله؟ گفت یا جبرائیل. ای بود جبرائیل علیه السلام. اتاکم یعلمکم دینکم. ای آمد پیش شما دینتان نشان میداد که ایمان چیست و اسلام چیست. ببینین که در ایمان مسئله غیب است که به غیب ایمان میاری. تو خداوند نیدی لکن همه تو ایمان میاری که به چشم دیده و که هم زیاد ایمان تو قوی میباشه با وجود خداوند، که خداوند وجود داره و هر چیز میبینه. هر صفاتی که در قرآن آمده همیشه باید شما بفهمین. خب و چی که است؟ 5 چیز است عبادت. این 5 چیز است. این چیزها را بیان کرد به رسول الله صلی الله علیه وسلم و رسول الله صلی الله علیه وسلم برای او بیان کرد و او گفت که راست میگی. یعنی این مسئله ایمان و اسلام است. و در ایمان فرق چی است؟ تضحیه، قربانی، که خود قربان کنی، جان خدا، مال خدا، که تو مؤمن هستی، یعنی قربان راه خدا و راه رسول الله و دین اسلام خود قربان کنی. سر مال دریغ نکنی، سر جان، سر اولاد اگر داشته باشی او را هم دریغ نکنی. البغان و چی چیزا داشته باشی هیچ کدامش پیش تو اهمیت نداشته. قربی و الله برای تو چی است؟ ولی گفته که چی سوال کنه یه آدمی که یک فدایی باشه، که خود را، جانش، مالش اگر چی شد این فدا کنه، این چی بخواه؟ گفته استخلاف. گفته برای خلیفه بساز، یا در خلیفه اسلام در آخر زمان مرا خلیفه بساز. خلیفه مسلمان ها یعنی کلان مسلمان ها که ما دین را به مردم برسانم و حکومت اسلامی را تطبیق کنم، یعنی تو بساز. این جواب از این چی هست؟ که نه کسی که اگر اینقدر ایثار میکنه بازم دنیا را نخواهد، دنیا خودش برش میاد، اما بازم پشتی از این چیزا چی نکنه که بودی از این کفر قبول کنه، بیدیدی را قبول کنه. نه، بودی از این گفته مرا استخلاف بخواین از خداوند که اینا در راه دین کمک کنن.
در راه دین خدا چی کنه؟ از این خدا راضی می شود، از این خدا راضی می شود. باید در چی میگه که انما المؤمنون الذين آمنوا بالله و رسوله ثم لم يرتابوا. مؤمنون او کسانی از قرآن کریم میگه که ایمان به خدا میاره، یعنی تو ایمان، ای تو ایمان اینه که بیگاه مسلمان هست صبح کافر میشه و چی، این رقم ها آمده در احادیث، این رقم مسلمان نباشه، فکر خود شد که این تربیه زیر تربیه کفر قرار گرفته باشه، چنان شده باشه که هیچ ما اسلام نمیشناختم، خدا را نمیشناختم، یعنی هیچ هم از ذهنش برایه، این دیگه در حکم کفر میاد. خدا نگاه کنه، انما المؤمنون، خدا عند قرآن میگه در سوره حجرات آیت 15 انما المؤمنون الذين آمنوا بالله و رسوله ثم لم يرتابوا. دیگه باز نگرده از دین خود، همون تو که ایمان که ما گفتم ایمان همون رقم باشه، همون تو باشه و هم به خدا هم برس و جاهدوا باموالکم و انفسکم فی سبیل الله اولئک هم الصادقون. جاهدوا باموالهم و انفسهم. ببینید در بین عبادات ها چه کدام عبادت بسیار خداوند از او دوست داره و عبادت جهاد است. که چی جهاد؟ یعنی مقام و بلندی جهاد در پیش خداوند از هر عبادت دیگه کده بلندتر است. هیچ کس به ثواب جهاد از هر چیز کده ثواب جهاد بلند است، یعنی مقام بلند داره پیش خداوند، او جهاد داره. و جاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله اولئک هم الصادقون. اینی مردم صادق هستند در ایمانشان، صادق هستند در اسلامشان. حالی فکر شما رسید؟ صادق هستند در ایمانشان و صادق هستند در ایمانشان. یعنی که این تو یک حدیث بسیار مشهور است که یک وقت می سر امت ما رسول الله صلی الله علیه و سلم گپ میزنه که اینا که عصان که غصاء السیل، مردم بسیار می باشه لکن اینا هیچ در دین چی پیشرفت ندارن و بسیار پس می. چرا؟ حب الموت و کراهیت الموت و حب الدنیا، دوستداری دنیا برشان پیدا میشه و دوست داشتن مردن، یعنی از مردن میترسن و دنیا را حب الدنیا و کراهیت الموت، از مرگ میترسن و دنیا را بسیار دوست میداشته باشن در وقت. این صحابه کرام پرسان میکنه، مشهور حدیث است که در او قرنها گفته رسول الله صلی الله علیه وسلم، حال شما تأثیر از این میبینن که مردم دنیا را بسیار دوست دارن، حب الدنیا و کراهیت الموت، از مرگ بسیار میترسن. نه، مرگ اگر در راه خدا باشه هیچ ترس نداره و انسان باید از این نترسه. در اینجا یک قصه دیگه هست که وقتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم ورق خود به هرقل روان کرد که او چی نصارا بود، او را که خواند، همینطور گفت که این آدم که من دیدم که شما همه میگن که از نسل نبیره از این کدام کسی در دنیا چی نبود کلانی که در حکومت ها کار کرده باشه و چی باشه، ایتور نبود ایتور نبود، تا این سوال ها را شما میفهمین که هر وقت کرده. و اما هرقل از خودی عرب هایی که در اونجا بودن ولو که اونا مسلمان نبودن در وقت، از ابو سفیان و دیگه، ای گفته که ای به نظر می که پیغمبر آخر زمان اینه میسته و یعنی زیر پای ما را میگیره و اگر ما از یعنی قوم اینی چیزا چی نمیود، ما پایایش میشستم، ما در پایایش میغلطیدم، ای تو گپا را میزنم، بازی مردمش از پیش میوید، خود دروازه بند میباشه، باز پس میان. و ای چیزا را هرقل در اونجا گفته بود، عالی عملی میشه ای گپ سرش. چه رقم؟ وقتی که مسلمان ها میره اینا گریز میکنه، کشتیش سوار میشه، هرقل دیگه قابل مقاومت و چی را نداره، میره
این میره در اسکندریه، یک شهر از در مصر، و در بحر در اوجه استاد میکنه اینجا، و دو نفر روان میکنه، میگه برو که در اینجا این مسلمان ها آمده، در اینجا مسلمان ها آمده، تو برو ببین که اینا چی حال دارن. این دو نفر که میاد میبینه که اینا دندان خود برس میزنه و چی میکنه، مگه اینا ایرانی که چی میکنه، دندانهای خود تیز میکنه چی میکنه، و خیر استاد میشن به نماز، بسیار نماز خوب میخوانن. بعد از او اینا میشینه، اینا پیشان میره، خود معرفی میکنن، اینا اونا رو میشانه و خب نانشان میاد، نانشان نسک است، یک چیز نسک میگه. این میاد اینا ایره همگیشان یک رقم نان میخوره، معلوم نیست که لیدر از اینا کیست. خب بعضی سوالا که اینا میکنه یک نفر برش جواب میده. اول همی سوال میکنه که شما چرا ایقا پیشرفت میکنین که شما را مثلا هرقل از چی خود برآمد و اینطور کد و اینطور، شما ایقا قوت از کجا میکنین، چی میکنین، چرا اینطور پیش میرین در همه غذایی که شما میکنین، چرا اینطور پیشرفت دارین. او یک نفرش میگه گپ میزد که ما اول که بموریم ایرا خوش داریم، زیرا شهید میشه و شهادت بسیار کلان قرب است به الله سبحانه و تعالی، و هم که در راه دین خدا این بسیار برای ما نعمت است. و دیگری که تا که جان داریم در راه خدا جنگ میکنیم که دین خدا را بیاریم به مردم، دین پخش میکنیم در دنیا. اینا همی گپا را گرفتن و بعد دیگه چی هم داشت، خب این رفتن پیش هرقل، گفت ما دیدیم اونجا اونا یعنی یکشان پیش شدن و نماز خواندن و این کردن و دعا کردن، و بعد از او ما شیشتیم و نان آوردن، نان خوردن همگیشان، و بالاخره ما این سوال کردیم و این تو جواب داد. گفت بله، امینا اگر سری کوه برن، کوه را از بین میبرن، زیرا از جان خود نمیترسن، از جان خود نمیترسن. معنی است که کشتن خود را در راه خدا پیش از اینا عبادت است و نامی از او است شهادت و عبادت است، او بسیار قرب خوب پیش خداوند است. از این سبب اینا پیش می روه. گفت که ما پیش می رویم، علت شیعی گفت، هرقل گفت که راست میگه، اینا که پیش می روه سبب ازی که یعنی تو یک چی دارن، یعنی یک چی دارن. الله سبحانه و تعالی باز میفرماد لتبلون فی اموالکم و انفسکم، خداوند شما را آزمایش میکند در مالتان و در نفستان. ولتسمعن من الذین اوتوا الکتاب، ولتسمعن، آگاه باشین که شما میشنوید، ضرور شما میشنوید، من الذین اوتوا الکتاب، از او کسانی که برشان کتاب داده شده است، یعنی یهود و نصارا، من قبلکم، یعنی پیش از شما کیست؟ یهود و نصاراست. و من الذین اشرکوا، او کسانی که مشرک هستند، اذن کثیره، شما اذیت بسیار میبینه. ببینید ما در کدام قرن هستیم، بعد از ما چند قرن میاد. الله سبحانه و تعالی در قرن هفتم میلادی در او وقت این آیت نازل کرده و گفته که شما لتسمعون، فی صیغه مضارع است، یعنی شما در آینده میشنوید که چقدر اذیت شما از کی میبینید؟ از اهل کتاب، که ما بر از او کتاب روان کرده بود، مثل که به شما کتاب روان کرده، ولی او شما را اذیت میکنه، میکشه. ولا تسمعون من الذین اوتوا الکتاب و من المشرکین، از مشرکین شما عزی بسیار میبینید. ای بنده های، شما اذیت زیاد میبینید، پیسه خودتان سرتان بند میشه. ما نمیمانیم پیسه برای به افغانستان که مردمش از گشنگی بموره. این مدنیت است، مردم طرف این مدنیت میدوه. هی خدا چی میگه؟ قرآن میگه ولا تسمعون من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم والمشرکین، و از طرف مشرکان اذن کثیر، اذیت زیاد شما میبین. از این چیز هر کس خبر داده نمیشه، این وحی است از طرف الله سبحانه و تعالی. این میفهمه که سر ما ای تو روز میاد سر مسلمان ها، از این خبر میده.
این خبر یک کس در رادیو و تلویزیون و در این چیزا خودش جور کردن نمیتونه. این خبر است که وحی خداوند است. این چی میکنه؟ و این تصویرو، باز خداوند میگه و این تصویرو و تتقو فإن ذلك من عزم الامور. اگر شما بنده های صبر کنید در مقابل اذیتی از اینا که در روزی 300-400 نفرتان میکشه، در خانهایتان بم مندازه، اولاد و چیتا میکشه، مردم در بندی خانه به قد سگ سرش اعلام میکنه، چی کارا میکنه؟ خیر است، صبر کنید. اصبروا و تتقوا و تقوا کنید. این تصبروا و تتقوا فإن ذلك من عزم الامور. این بسیار قاطع. عزم الامور چیست؟ یکی طبیعی چی کار است؟ یکی عزم میکنی، قصد میکنی به صورت قطع که ما در راه دین خود پیش میریم، هیچ پروایی کسی نداریم، سر ما ظلم میکنه چی میکنه، ما کار خود پیش میریم. این ظاهره ابتلا و آزمایش در نفس و مال نیست، بلکه میگه که شما در مقابل اعدایتان، یعنی دشمنانتان که به سبب ایمان با شما جنگ میکنه استاد شوید. یعنی اگر سرتان زور آمد صبر کنین و تقوا را اختیار کنین و بدون عدالت کار نکنین و اگر مثلا هر چی که آمد از راه خدا بر نگردین و شما به مقابل اعدای الله، دشمنان الله استاد شوید. و فی مقدمتهم رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی شما گفتار رسول الله صلی الله علیه و سلم در زمین نمانین، شما گفتار رسول الله صلی الله علیه و سلم پیروی کنین و ایره شما چی نکنین. در قضیه ایمان با الله در با جدیت باشین. خوب کوشش کنین که خدا را پیروی کنین. اتعلمون الله بدینکم والله یعلم ما فی السماوات. شما میگه که من یک مسلمان هستم، اینطور هستم، خدا را خداوند میفهمه، همه گی را میفهمه. این در چیش باز میگه وعد الله الذین آمنوا منکم و عملوا الصالحات لاستخلفنهم فی الارض. خداوند به شما وعده کرده است. بعد از این باز خداوندی تو گپ میزنه. خداوند به شما وعده کرده است لاستخلفنکم فی الارض، باز ما شما را خلیفه در روی زمین میسازم. مثل که خلافتی که در اول داشتین، همه تو خلافت براتون پیدا میکنم. لاستخلفنهم فی الارض کما استخلف الذین من قبل، مثل که پیشتر ما شما را خلیفه روی زمین 1000 سال شما دنیا را چلاندین، همه تو شما را خلیفه میسازم من قبل. ولیمکنن لهم دینهم الذی ارتضی لهم، شما را قدرت میتیم که دین خود را همه تو استاد کنین، همه تو محکم نگاه کنین مثل که سابق داشتید. دینهم ارتضی لهم که خدا از او راضی است از او دین و مردم از او راضی است از او دین. کما استخلف الذین ولیمکن دینهم الذی ارتضی ولیبدلنهم من بعد خوفهم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی. ما این حالت ترس و چی شما را به یک امنی تبدیل میکنم به شرطی که شما چیش کنید؟ یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا. شما مسلمان و عبادت مرا به اخلاص بکنین و شرک به من نبیارین. ما اینمی مقام پس برای شما میتم، مثل دوره اول ولی شما را خلیفه مسلمانان میسازم، خلیفه اسلامی میسازم. این تو مسلمانایی می باشه که استمتاع به جاه دنیا و زینتش نمیکنه که من یک زینت داره، یک دنیا داشته باشه میده، اما هم در دنیا براتان این چیز میتم، این مقام میتم، پس خلافت براتان میتم. و اما فی الاخرة فیرد الله و القرب منه، اما در رضای آخرت، در روز آخرت رضای خداوند همراهتان است و قربتان به خداوند است. این همه گیره نصیبتان میگردان. شما میدانید که چقدر یک عرب قدیما در یک کوه، در وقتی که ما در جهاد بودیم،
و او جهاد ما بسیار خوب جهاد بود، لکن لیدرهای ما بین خود جنگ کردن، ایره خراب کردن. زیر تاثیر چی پاکستان که یک چیز برشان جور کرد که یعنی قروز مجدی باشه، یعنی قدر وقت ایشی باشه، بعد از ای باشه، امی گپ پیش دیگر افغان ها غلط بود. دا اوجا که اینا آمدن اینجا چی گرفتن، اوجا اونا دیگه مجلس کردن، مرا در مجلسشان بودم، مرا خواستن، میرفتیم پیش چندین نمی لیدرها، اینا میگفتی غلط است. باید که ما خودم افغان ها بشینیم، یک اختلاف باید نکنیم که ما پیش برام در سر چوکی بشینم، اون چه باید که با موافقت همگی ای کار نکردن. ایسا جنگ ها بینشان شد و چی شد و نتیجه خوب نشد. یعنی او حکومت اسلامی که در مد نظر بود نشد. عالی بجا آمد، حکومت اسلامی آمد، اما باز بین از اینا اختلاف پیدا نشود، بین لیدرهای اسلامی اختلاف پیدا نشود. و اگر اختلاف پیدا شد ایرم از دستش الله سبحانه و تعالی میکشه. اختلاف نکنین داری، این بسیار سخت است. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریه. کسی که ایمان و عمل صالح اونا از بهترین مردم هستند. جزاهم عند ربی جنات عدن تجری من تحت الانهار خالدین فیها ابدا رضی الله عنه و رضوا عنه. خدا از اینا راضی است و اینا از خدا. ذالک لمن خشی ربه. به کسی که یعنی رضای خداوند بخواه، او را الله سبحانه و تعالی از او راضی می شود. من یحرس علی الایمان بالله لا یطلب الدنیا. کسی که حرص بکنه به ایمان به الله، چرا ایمان هم یک امانت است، حیات هم یک امانت است. حیات خود بسیار خوب میخواه، اما در ایمان باید ایمان مقدم سر حیات خود. یعنی ایمان هم یک امانت است پیشش و حیاتش هم یک امانت است. ایمان خود را مقدم به حیات خود بدانه. این مطلب است درجه. گفته من یحرس علی الایمان لا یطلب الدنیا. دنیا را طلب بسیار نمیکنه. و لا ینتظرو یسر الحیات، که حیات ما بسیار خوب باشه و یک قدر نان خوب بخورم، یک قدر پاچایی خوب، ولكن ینتظر قطعا تحقق ما وعد الله بعباد المؤمنین. امیر بخواه که برای بنده هاش به عباد مومنینش خداوند چی وعده کرده بود؟ من الاستخلاف فی الارض، اینا خلیفه روی زمین باشه. یعنی این چیز حدیث است. استخلاف و رضوانه، رضامندیش در آخرت باشه و خلیفه در روی زمین باشه، زیر دست مردم دیگه نباشن. و هم اولئکم الذین آمنوا ولم یرتابوا و جاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله. جهاد کردن و چی کردن؟ این در سوره بینه است. اینجا گفته که ایمان امانت المؤمن، ایمان امانت مؤمن است. خب برادرها، این بسیار یک درس بسیار خوب است که شما ایره یاد بگیرین در راه خدا، شما از این کار بگیرین. و یک چیز دیگر هم برای شما ما از این کتاب میگم که او چی است؟ میگه الا فی الفتنه سقطوا. بعضی مردم در فتنه ساقط شده، غلطیدن در فتنه. و فتنه چی است؟ قال الامام احمد، امام احمد رحمه الله گفته است نظرت فی المصحف، در نظر کردم در قرآن کریم، ما یافتم طاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم در 33 جای قرآن کریم که مردم اطاعت رسول الله را بکنن. من کتاب الله ثم جعل یتلو قول، ای قول خداوند را باز امام احمد هر وقت تلاوت میکرد. او چی است او قولی که حضرت امام احمد هر وقت تلاوت میکنه؟ اینی آیه فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه او یصیبهم عذاب علیم. فلیحذر یعنی وارنینگ بده،
بترسان مردم را. بسیار سخت او کسانی که یخالفون عن امری، که مخالفت امر خدا را میکنن، ای تو مردم را بترسان. بسیار اینا نمیفهمند دین را، شما اینا را بترسان. ان تصیبان، تا که برشان یک فتنه نرسه. او فتنه چی است؟ شرک. یعنی یک آدم نماز میخوانه، چی میکنه، میگه که من مسلمان هستم، این دولت اسلامی است، لکن در بینش مشرکین است. امی خودش مشرک است که امی خودش میگه که من مسلمان است. این به فتنه شرک گرفتار میشه. این فتنه شرک است. خب یعنی تصیب فتنه او یصیبهم عذاب علیم، یا عذاب زیاد دردناک برش نرسه. یعنی از این خدا نگاه کنه بر رسول الله صلی الله علیه و امرش. مثلا قل ان تحبون الله و این تحب، اگر شما خدا را دوست می‌دارین، اتبعونی، پیغمبر خدا میگه برای پیروی کنه. این واضح میگیره اگر خداوند برش این مقام نتبو از جان خود گفته نمیتونی، وحی خداوند است. قل، بگو ای محمد، امر از دیگه جای میاد، از بالا میاد. بگو ای محمد، اگر شما اگر خدا را دوست دارین، اطاعت کنین پیغمبر مرا که محمد صلی الله علیه و سلم است. این تو میگه قل ان تحب الله، شما اتبعو، پیروی کنین امر مرا. بعد از او یحببکم الله، خدا شما را دوست میداره. اگر شما پیروی امر من نباشین، ما پیغمبر هستم، پشت دیگه گپا میگردین، شما را خداوند دوست نداره، بلکه بعد میبینه جایتون در جهنم قرار میگیره، مشرک میشین. این تو معنا داره. خب اینجا حال منظوری از یه چی است؟ اینجا میگه که فلیحذر الذین یخالفون عن امری ان تصیبهم فتنه او یصیبهم عذاب علیم. این تکرار میکنه. باز میگه که اتدری ما الفتنه، تو میدونی فتنه چی است؟ میگه الفتنه تو الشرک، فتنه شرک است، مشرک میشه آدم. لعله ان یقع فی قلبه شیء من الزیغ فیزیغ قلبه فیهلکه. یعنی قلبش از راه اطاعت الله، از راه غیر به شراب خوری ها و به زن بازی کردن به زنها و به اینمی شکستاندن عفت و چی، این چیزا رو کوشش میکنه در همین راه یکی با دیگر دست میته و کمک میکنه و این چی میکنه، و در حالی که این خود مسلمان میدن لکن این مشرک است. فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه. اینا به نام اسلام چادر اسلام پوشیده و دریشی مسلمان پوشیده، زن یا شوی، ای چی میکنه؟ ای در قلب ازی شرک در آمده. و شرک خداوند هیچ نمیبخشه. دیگه گناه رو میبخشه اما شرک نمیبخشه. فکرتانه بگیرین. این باز یک مثال داده. و قد ادبق فتنة الشرک بسدنة القباب والمشاهد و اصحاب الزلفا الى الاموات من اهل دار البرزخ. میگه از اهل دار البرزخ یک آدم میموره، دیگه بسدنة القباب. قباب یعنی مثل یک خانه را یا یک قصر یا یک خانه که گرد سر داره او رقمه، یعنی جور میکنه سر قبری. از فکر شما شده یعنی فتنه شرک بسدنة القباب، جور کردن قباب در بالای سر قبر جور میکنه. این فتنه است. بسدنة القلب والمشاهد، یعنی این یک مشاهد است که هر کس میبینه او قبر فلانی آدم است که این سرش اینطور بلند چی کرده. در قبرها حضرت علی رضی الله تعالی عنه حدیث صحیح در همه کتابهای حدیث است و او است که هر کس قبرش یک بلست از زمین بالا نکنه، برابر با زمین باشه.
یک بلست از زمین بالا نکنه. یعنی یک بلست بالا کرد، این امام نووی صاحب اجازه داده که یک دیگه احادیث که یک بلست درست است، اما سر قبر تعمیر آباد نکنه یک چیزی چیره. این بسیار گفته فتنه است و اهل دار برزخ نتیجه عدم اعتصام به سنت امین السماء، به نسبت اینا مشرک میشه به سبب ازی که به سنت نبی کریم صلی الله علیه وسلم اینا هیچ اعتنا نکردن. او گفته که زمین به قدر یک بلست، یعنی قبر بلند نباشه از زمین کرده، از یک بلست کرده، یعنی یک بلست کرده زیاد بلند نشود. این را فقها پسان چی کرده است؟ از این کرده زیاد بلند نشود. و اگر نه یعنی در زیر چی میه؟ در زیر ای چی میه که فلیحذر الذین یخالفون عنه، بترسین از این تو چیزی که رسول الله صلی الله علیه و یک چیز گفته و شما چیز. و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرموده که قبر مرا شما عید نگیرین که در گردی از او جمع شوین و سال یک دفعه و چی کنین، ایت کارا را نکنین، ایت کارا را نکنین. و من که خودم به حج رفتم دیگه جای نبود، یک صفگک بود، دمو بالا شدم، دمو یه شیشتم، همونجا که دو رکعت نماز خواندم در دلم گست که ما وطن داشتیم نامش افغانستان بود، از اونجا ما را گریختان پاکستان آمدیم، چقدر از پشت سرم صدا می مهاجره مهاجره، یعنی این قدر، یعنی بعدم میامد امی چی وطن است، هر کس وطنش وطن است. اما سببی برآمدن کس یک عامل بسیار قوی میه که یک کس میبره از اونجا، ولی ما برآمدیم در اونجا که ما را کمونیست میگرفت و شاگرد آمد به من گفت که استاد این شب ما میایم تو ترتیر میکنیم که تو را میگیره، و ما خودم فهمیدم که مرا گرفت، مردم مرا نجات داد. خب به هر صورت یعنی این حالت سر انسان میآید که بگریزه، این ضرورت است. وقتی که ضرورت آمد از ضرورت تبیح المحظورات. اما وطن بعد از این باید که جای چی شود؟ تو نباشه که ایتو مردم های بیا کمونیست و کافر و بیدین و سکولر و دیگه حاکمیت بکنه. از این نگاه کنین وطن خود را. فکر شما شد یا نه؟ آیت مسجد اتخذ عیدا فيما مر بنا من الأدلة فقال يقول قبر أولى بالنهي عن قبره صلی الله علیه وسلم. یک وقت یک نواسی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بچه امام حسین بچهش بوده، یا او گفته که یک کسی آمده پیش قبر علی ابن الحسین، علی ابن الحسین رضی الله تعالی عنه، گفته که یتحرى دعا عند قبری صلی الله علیه وسلم، در پیش قبر رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا میکرده، طرف قبر دستش بوده. این گفته که او برادر این میره ما از پدرم و پدرم از چی از رسول الله صلی الله علیه وسلم شنیده است، از حضرت علی از رسول الله صلی الله علیه وسلم که شما که دعا میکن رویتان طرف قبله بگردانه، نه طرف قبر، ولو قبر پدر من باشه، قبر پدر کلان من باشه، این نکنی کاره. این کتاب صحیح، حدیث صحیح بیان کرده. من ابیه الحسین عن جدی علی رضی الله تعالی عنه، پدرش که امام حسین صاحب است و جدش که علی رضی الله تعالی عنه است، همیشان و هو اعلم معناه من غیری. اینا دین بیشتر از دیگه مردم میداره که خاندانی پیغمبر هستن. پس آیا او دروغ میگه؟ پس آیا شما سر قبر مرا عید نگیرین، سال به سال سر از جمع نشوین چی نشوین، حالی مردم جمع میشه میره جنده سخی بالا میشه و چی میشه، این نارواست. در دین اسلام این نارواست. یعنی شما پیروی کافرها و ملحدا و دیدینا نشوین، دین خود به دست خود بگیرین.
لست تاركا شأن كان رسول الله صلی الله علیه و یعمل الا عملت به و اینی لاخشى ان ترکت شأن من امری ان ازیغه، که ما اگه چیزی را که پیغمبر گفته ما او را چی کنم، ما خراب میشم، ما تباه میشم که اگر مخالف پیغمبر چی کنم و یک آدمی چی میشم. از این سبب ایره چی میکنم، ایره من نمیکنم راه خدا از این راه. یعنی این هم یک سخنی بسیار مهم است. چیز دیگری که ما برای شما میگم و او است که امروز که شما فکر کنین ساینس در قرآن است. خودی چی میگه؟ خودی امی دانشمندان غربی که مسلمان شدن مثل موریس بوکای خودش میگه که از ساینس فی القرآن، ساینس در قرآن، نام کتابش است، ساینس در قرآن است. ما حقیقت را در قرآن یافتیم. خب موریس بوکای چه رقم نفر بود؟ یک کسی بود که از طرف فرانسه روان شده بود برای از که چی کنه که این مرده هایی که در زمان چیا اینا مردن، اینا چطور تو یک چیزی را میزنه که او آرام میمونه و چی میشه، این نمیره چی بکنه، معلوم بکنه که اینا چی کار میکنن. این که چی کرده از گوش فرعون یک ذره ریگ یافته که در زمین در زیر یعنی بحر ایتو ریگ است. این گفته ای چطور ریگ داره؟ این رفته کتاب چی را کتاب های خودشان که هست این را زیر دو شو خوانده، انجیل مقدس، انجیل مقدس، تورات مقدس، همیشه خوانده هیچ نیافته. آخر آمده چی کرده گفته این چی رقم گپ است؟ من خو یک چیزی را دیدم که او باید ما بفهمم که چرا از کجا آورده ایره. کدام مصری برش گفته که این در قرآن کریم است. شما قرآن کریم رو ببینید، قرآن کریم که برش داده و جایش نشان داده، یکی را خوانده گفته اصلا کتاب خوی نویس این چقدر خوب گفته الیوم ننجیک ببدنک لتکون من خلفك یعنی لتکون عبرتا لبعدك، یعنی از دیگه مردم تو یک عبرت باشی که هیچ کس دعوای خدایی نکنه، مثل خدا وری خدا بلند نسازه، مثل خدا وری خدا سبقه نته، این رقم چی نباشه. یعنی این برای ازی چی کرده؟ این که خوانده متوجه شده. بیا دیگه جایشه، این خب دانشمند است، چی است؟ این دیگه جایای زیر میپاله، دیگه جایای زیر میپاله که در قرآن کریم یک کتاب است. یک کتاب نوشته کرده، تورات، انجیل، قرآن، تورات، انجیل، قرآن. باز در آخرش همیشه میاره که قرآن یگانه کتابی است که انسان رهبری میکنه. فکر شما شد یعنی؟ و قرآن بسیار غلطی های دیگر میگه که تغییر خورده، اونا ایره همه گیره ثابت میکنه از روی قرآن. یعنی ای چی؟ اینال شما ای چی از ایره ببینن که تلک من الانباء الغیبی، در این کتابی چی است؟ از مختصری از کتابی چی است؟ از موریس بوکای، ساینس in the قرآن، ساینس in the قرآن، ساینس در قرآن است. میگه شما بشرمین، شما مسلمان ها هستید، یه چه نمیره نفهمیدین که چیزی که قرآن در 1400 سال 500 سال پیش گفته امروز ما او را میخوانیم و خودشان گفته که نمی در آخرت شما داخل شما میفهمین. همگی حکمت و همگی چیز در قرآن کریم است. این مسلمان میشه.
در سن 50 سالگی باز به عربستان سعودی می عربی رو درس میخوانه. عربی رو که فهمد باز از او قرآن میخوانه صحیح و میفهم معنایشه. بعد از کتاب نوشته میکنه و کتابش هم به انگلیسی است هم به عربی. عربیش ما خواندیم، در مصر بودیم که خواندیم. و ایتو آدم چی میسازه که بیخی یعنی جای به جای مسلمانی که هیچ رگت شک نبیه ایتو چیز میسازه از پیش. این چی میگه؟ تلك من انباء الغیب نوحیها الیک ما كنت تعلمها انت ولا قومك من قبل هذا فاصبر ان العاقبة للمتقین. برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم تلک من انباء الغیب، خداوند برش میگه اینمی چیزی که برای تو روان میکنم از بالا. این در کتابش با چی انگلیسی نوشته که در همی گفه این همه چیزایی که من از بالا برای تو روان میکنم این قول بشر نیست، این قول معمولی نیست. تلک من انباء نوحیها الیک، این را ما وحی میکنم به سرعت برای تو روان میکنم. جبرئیل سلام میاره و حتی یگان و خود الله سبحانه و محمد صلی الله علیه وسلم چی میکرد؟ یعنی نوحیها الیک، تو وحی میکن. ما كنت تعلمها انت ولا قوم، نه تو میدانستی نه قومت. 600 سال از چی عیسی علیه السلام تیر شد، هیچ کس از دین خالی بود ملک دنیا و هم تغییر شده بود و همه مردم برای جهالت را، خصوصا اینمی چی ملک عربی بسیار جاهلانه حرکت داشتن. اینا بسیار به جاهلیت میکردن. حتی از این سبب است که حضرت ابراهیم علیه السلام با چی به خداوند عرض کرد، دعا کرد که از خودی همین مردم یک کسی را پیغمبر مقرر کن. یعنی زور ما نمیرسه، اگر ما را مقرر کنیم یک کس دیگر نمیتونه. این بسیار جاهل است این عرب ها، برای از اینا یک پیغمبری از خودشان مقرر کن. همین وقت است که موسی علیه السلام میفهمه این دعا قبول میشه و موسی علیه السلام میفهمه که اینمی خوچی است. میگه یا خدا مرا از امت احمد، از امت محمد صلی الله علیه وسلم، احمد و محمد هر دو نامای محمد صلی الله علیه وسلم، از امت احمد صلی الله علیه وسلم بگردان. یعنی تو امتی از این بلند مقام داره که شما چی میکنین نمیفهمین. خدا امتی کدام آدم هستین؟ امتی تو یک پیغمبر بلندی هستین که او مثل نداره، بلند مقام داره پیش خداوند. تلک من انباء الغیب، یه همگی انباء خبرهای مقدس غیبی است. انباء الغیب نوحیها الیک، به تو روان میکنه ای محمد صلی الله علیه وسلم. ما كنت تعلمها، تو این نمیفهمیدی. انت ولا قومک، نه تو میدانستی نه قومت، یک قوم جاهل بود. ولا قوم من قبل هذا، پیش از این. فاصبر ان العاقبت، صبر بکن. وقتی که کافرها سری تو حمله میاره، وقتی کافرها سری تو چی میکنن، تو صبر بکن. صبر بکن. فإن العاقبت للمتقین، کسایی که با تقوا باشه عاقبت از او هست. یعنی عاقبت دنیا را آخرش از او هست، یا عاقبت آخرت از او هست. دنیا نبود آخرت از او هست. او آخرت یک جای نداره. ای دیگه چیزای عزیز. خب اینجا دیگه چیزا هم هست دیگه که او هم شماره. این مثلا چی میگه در بایبل میگه که آفتاب در روز 4 پیدا شده. آفتاب در روز 4 پیدا شده. اما این موریس بوکایل این میگه که خب اگه آفتاب در روز 4 پیدا شود، مردم در 3 روز دیگه پیشتر که تو چی را میخوردن و چی رقم زندگی میکردن، این خب غلط هستی که آفتاب در روز 4 پیدا شده باشه.
پس ای میای قرآن میپاله. در قرآن میافته که در قرآن کریم تو بیس که حالی ما او رو در کجا ماندیم اینجایش رو گم کردیم. الله سبحانه و تعالی میگه خلق اللیل و النهار و الشمس و القمر كلهم في فلك يسبحون. اینی آیت است. یعنی الله سبحانه و تعالی خلق کرده شب و روز را و شمس و قمر را و کل از اینا فی فلک در مدار خود شناور می شوند. این به شکلی که آدم در چی بازی می امی رقم اینا همیت شناور می شوند. فی فلک یسبحون، اینا می گردن. خب از گردش زمین و قمر به دور آفتاب شب و روز پیدا می شود. شب و روز پیدا می شود. پس اگر آفتاب در روز چهارم پیدا شود پس شب و روز هم نیسته. شب و روز از آفتاب پیدا می شود که زمین که به همراه قمر که به گرد آفتاب می گرده از اون شب و روز پیدا می شود. پس شب و روز که نباشه ای چی رقم چی هسته؟ این غلط است میگه امی چی دکتر موریس بوکایل میگه این غلط است. از روی قرآن کریم همی آیت او چی را رد میکنه؟ فکر شما شده نه؟ و کلامی که سالها پیش از او بود پیششان در چی او را غلط حساب میکنه. خب میایم به ایسه دیگه یک قسیس است در همین روزا شما ببینید. و قسیس هر روز قرآن کریم در دستش هست. خودش و زنش مسلمان شده. آدمی کلان در امریکاست و این مسلمان شده. این چی میگه به مردم؟ هر روز شما گوش بگیرین برش، ما میگیریم. یعنی به انگلیسی میگه که ما دیدم بسیار تحقیق کردم که جیزس ما او جیزسی که در اول ما میگفتیم او جیزس تغییر خورده به جیزس خدا، پس آن جیزس خدا شده، در حالی که در اول او انسان بود. مثل که در قرآن آمده، در قرآن به یک حال مانده اما نزد ما به دو حال تبدیل شده. در اول جیزس امی خودش چی بوده؟ یعنی بنده خدا بوده اما پسانی به خدایی تبدیل شده. این یک دلیلش هست که خودش علنا میگه. دوم این که مردمی که در زمان فرعون اونا فرعون میگه، او فرعون نبود، از مردم رعاق یعنی که چیا را میچراندن از او قبیله کسی دیگه پادشاه بود. این در قرآن هم هست. تاریخ هم میره میگه بدون از اینکه قرآن ببینه. تاریخ خودش میگه که او فرعون نبود و قرآن هم میگه که این فرعون نیست در وقت یوسف علیه السلام. امثال از این صدا دلیل میاره. بنابراین سب با دستش میگیره قرآن کریم، میگه که اینمی قرآن، اینمی کتاب خدا هدایت دهنده تمام بشریت است اگر مردم میره به دقت بخوانه. این قصیص پوتم نیست. هر روز شما در چی ببینید معلوم میشه ریشش سفید است، خودش و زنش نمازم میخونه، علنا چیام میکنه، قرآنم دمی دستش هست. پس شما بشرمین. در این وقت از دین اسلام میبراین و کلانترین و عالمترین مردم غرب مسلمان میشن. پس شما قطعی اسلام نه جنگ کنین نه بد بگوین نه در مقابلش چی بکنین، با هم برادر شوید. هیچ براستین. دیگر ایست که دکتر جاری میلر یعنی گاری میلر یکی از استادان ریاضی در کانادا بود که به غرض توهین به اسلام خست که اسلام چیست؟ قرآن چیست؟ خست در جانش که ما توهین میکنم اینا را، مسلمان ها را توهین میکنم. وقتی که خان
وقتی که قرآن خواند دقیق شد. اذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان. میگه قرآن که شروع کردی الله سبحانه و تعالی میگه به ما پناه ببر از شر شیطان. شیطان شما رو وار به وار بالا میبره که اهانت کنیم این کنیم. یعنی این چیزا را که کرد اعوذ بالله گفت و صحیح شروع کرد. این دید که همه چیزا در قرآن است. اول از این آیت میخوانه که اولم یرا الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا فتقناهم و جعلنا من الماء كل شیء حی. این آیت که میخوانه مغزش به حال میه که من چی کردم؟ من خواستم که من اهانت کنم به مسلمان ها، من خواستم که من اهانت کنم به چی؟ و اینجا خود چیزی رو گفته که هیچ دیگر رای نیست غیر این. و این رو گفته اولم یرا الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا فتقناهم و جعلنا من الماء كل شیء حی. یعنی ما همی چی را با یعنی یک انفجار شد که نامی از او هست بیگ بانگ و سر از این مردم جایزه نوبل گرفتن. در او وقت ما در سال 1970 بود، 1971 بود، در چی بود خوب یادم میاد که مردم گفت یعنی سر آیت قرآن کریم یک آدم جایزه نوبل گرفت، از خود قرآن باز خبر نداره که امیر بخوانه. یعنی ابتدای عالم معلوم شد. در اموچی امریکایی که میبرایه ناسا در او هم تثبیت شده اول عالم به همین ترتیب، به این ترتیب که باز این چیزی را که خلق شده این تو چی داشته؟ جذبیت داشته، یکی دیگه شما کم گرفته. اینا رد شده، چسبیده یکی به دیگر. خود دخان است و جذابیت داره و چی داره، این جدا کردن نمیشه غیر از این که بیگ بانگ شده، یک انفجار کلان عظیم که تمام کائنات جدا شده. یعنی زمین، آسمان، دیگه این رقم حالت رخ داره. این چیزها را که خوانده اول اگه انیشتین چی کده بوده که عالم قدیم است. من به ایمان نمیارم به چی عالم قدیم است. اینطور وقتی که موبایل امی چی کلان که چی میشوه، ای که در او میبینه تمام کائنات، در او که میبینه که علمش به صورت قاطع ثابت میشه که کائنات ابتدا داره. یعنی این رقم چی شده و این آیت قرآن اونمو را حکایت میکنه که چیز خدا پیدا کرد لکن یک به دیگه چی شد، باز او را توسط انفجار از هم دیگر جدا کرد. کائنات اینال جور شد، اساسش جور کرد لکن بند ماند یک به دیگر، باز او را انفجار داد، بیگ بانگ کرد. این چی است؟ یک بیگ چانس چی است دیگه است که صدایی که در آخر میبره در وقت مردن همگی میموره، او دیگه بیگ است، این دیگه بیگ است. یعنی این کائنات زنده شد باز پس میموره. این چی است؟ یعنی قانون خداوند است. خب یعنی ایره چی کرد؟ دکتر جاری میلر یا گاری میلر پس گشت از این گپ خود وقتی که چیزا را دید. الف لام میم و غلبت الروم فی ادنی الارض، باز ایره دید که رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی که روم در مقابل فارس شکست خورد، فارسی ها خب مردم آتش پرست و مشرک بودن و رومی ها هرچی که بود خب به دین قبلی بودن، یعنی خدا را میشناختن، وحی را میشناختن. خب مردم خراب شد و او را تغییر دادن و رسول الله صلی الله علیه وسلم خوش بود که رومی ها که یک نوع با دین نزدیکی دارن اونا ببرن، نه مثلا فارسی ها.
از این سبب دعا کرد به خداوند، باز خداوند یه آیت نازل کرد برش که پیغمبر خوش شد که غلبت الروم فی ادنی الارض، مغلوب شد روم در زمینی که ادناست، از سطح بحر پایین ترین جای است. باز او را دیدن که از سطح بحر همین منطقه فلسطین این منطقه پایین ترین منطقه است، بحر میت و چی پایین تر است. این را دیدن و آزمایش کردن، گفتن درست است. فکر شما شد یا نه؟ یعنی غلبت الروم یعنی و بعد غلبهم سیغلبون، بعد از این مغلوبیتشان مطمئن باشه ای پیغمبرم، سیغلبون پس اینا غالب میشوند رومی ها، اگر نه چیز از پیشان رفته بود این پس غالب میشوند و اینا غالب شدن. لکن فی بضع سنین گفته حضرت ابوبکر صدیق همراه یک کسی چی کرده، او گفته که من شطور میتون برات اگه این گپ راست برای اینطور به شطورش هم برده، گفته که پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم در او وقت همی چی کردن درست بوده و این گفته که یعنی یک ملحد یا مشرک قطیمه چی کرد مقدش همی چی را بسته کردم این شرط بندی تابال من نشده بود. اما پیغمبر خدا گفت تا چی وقت گفتی؟ گفت که تا 2 ساله، تا دوته این صحیح نیست، بدعه از 3 تا 9 سال در بر میگیره، از 3 بگو تا 9 ساله اگر میکنه این رقم قدش بکن. در این وقت به ما معلوم نیست خودم این بدعه سنین یعنی تا ظرف 9 سال اینا پس میبرن این فارسی ها را. وقتی که 9 سال پوره نشده بود هنوز که یک دفعه ای چی شد، ابوبکر صدیق رفت پس قطعی از آدم معایدهش زیاد کرد وقتش و قبول کرد و بالاخره هم شطرها را برد و اینا پس غالب شد. این گپه که این جاری میلر میخوانه چی میکنه؟ میگه نه این دین حق است، پیغمبرش هم حق است، پیغمبرش که یک دعا میکنه خداوند پس برش چی میته، یعنی چیزی را که خوش داره همون تو میکنه و این حکمت خداوند است. یعنی این را میگرده از دین خود. همین جاری میلر یکی از استادان ریاضی در کانادا، کلان آدم است، این میگرده از دینش. دیگه ابو لهب میگه 10 سال پیش این رسول الله صلی الله علیه و یک روز در خانه ما نوشته کردیم در کتاب دیگه که انشاءالله چاپش میکنیم، یا کسی که ایره به چاپ برابر میکن قریب 1 سال از پیش خلاص کردن نمیتونه. خود کتاب است، یعنی 100 صفحه 120 صفحه همطور شاید باشه، اما مردم از دیگه نمیتونه. به هر صورت خدا هدایت بدهش زودتر کنه. و در اونجا نوشته کردیم میگه دیگه یکی چیزایی که دمیچی امیر دمو دشتی که در اونجا هست در اونجا پیدا شده، اینا همه آثاری است که اسلام به صورت یعنی کور باشه کر باشه او را میفهمانه، او را زیر زدن دنیا و این آثار چی از خود گفته. ابو لهب خست رسول الله خانه ابو لهب رفته، در روز نرفته که مردم بگه این روز خود شب به کاکایم از پیش میره. رفته ابو لهب برش گفته که یا محمد، گفته که تو میگی من پیغمبر هستم و خدا هست اینطور است، چرا تو یک علامه نشان نمیدی؟ اونجا بوز بسته کرده به خانش. پیغمبر بوز میگه که بگو پیغمبری مرا برش ثابت کن. بوز صدا میکنه، بوز اشهد ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله. ابو لهب طرف بوز سل میکنه، طرف محمد سل میکنه، میگه بسیار ساحر قوی هستی، حال شناختم تو را که ساحر بسیار قوی است. سری بوز سحر کردی، سری بوز هم آدم سیر کرده میتونه. یعنی تو خدا ای را گمراه ساخته بود. ای ابو لهب پیغمبر برش گفته بود که تو خداوند برش آیت روان کرد تبت یدا ابی لهب تب ما اغنی عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب.
در آتش دوزخ داخل می شود، می سوزه. ایده هر جای میرم میگم مرا محمد میگه که تو در میسوزی، در آتش میری. میگفت که یک جای درآید، در یک مسجد درآید، برای مردم بگوید که من ابولهب هستم، من مسلمان میشم. پس این گپی که خداوند پیش از این زده بود که سیاس داخل میشود، این همش باطل میشد، این دین باطل میشد. مردم میگوید اینو گفت که این داخل میده جنت دوزخ، اما این خود مسلمان شد. نگفت. دمی 10 سال اکتکاف خداوندی تو میشناسه، تو میشناسه که هیچ کس او رو تغییر دادن نمیتونه. فکرتان شد؟ یعنی خداوند نمو تو میشناسه. آخر اون مرد در سر چی بود، کسی او رو گور کردن که بوی میداد، مردار بود. یک چی بود این رقم. ایرام که دید جاری میلر، ایرام که دید و ای آیت خان که افلا یتدبرون ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا کبیرا کثیرا. ای آیت هم خان، دیگرم خان، بسیار آیت ها را که خوانده همیشه ما نوشته کردیم. بعد بالاخره گفت که اینا را همیشه که خوانده بالاخره نتیجه است که مسلمان شده. شهادت رفته پیش چی؟ شهادت خدا داده که اشهد ان لا اله الا الله. این حالی او از اسلام دفاع میکنه، او از اسلام دفاع میکنه. خب باز در آخر ما یک دعا را میکنیم که او دعا را سلطان العلماء کرده بود. امو را من نوشته کرده میگیر، امو را میکنیم که خداوند عالم اسلام چی داشته باشه، در امن و امان نگاه بداره از ظلم و از این چیزا. وقتی ما پورا شده برادرها، شما میتونین سوال کنین، میتوانین چی کنین، اما دیگه اذیت نکنین، سوال کنین. سوالتان صحیح سوچه سوال باشه که قابل جواب دادن باشه و چی باشه. دو زدن و چی کردن از تمامی چیزا کده انسان پست نشان میده که او یک آدمی که گپ میزنه او رو مثلا گپ دو بزنه یا چی بکنه یا چی بکنه، این گپا صحیح نیست. آداب انسانیت و چی رو باید هر کس مراعات کنه. خب اگر شما سوال میکنین سوال کنین. باز در آخر ما همی دعا رو باز میخوانیم و شما امین بگوین. کسی اگر سوال میکنه سوال کنه، میالی وقت سوالش هست. به به. بفرمایید بفرمایید. الو هلو بفرمایید. sorry بفرمایید سر چی yes می it's Lukumai. Yes, what do you need? what you want? Sorry, I think you dialed the wrong number. The wrong number. Yeah, this is, you go back. Yeah, thank you. برادرها سوال کنین.
حالی وقتی سوال است. بفرمایید. بله السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. لال محمد خان خیر ببینین، گپ بزن بخیر. سلامت باشی، زنده باشی. بازم جزاکم الله خیرا کثیرا. بسیار برنامه زیبا و مقبول داره الحمدلله. خیر ببینی، زنده باشی. شما را الله متعال توانایی و صبر و استقامت و پایداری جان جوری و سربندی در ایران نصیب بگردان همیشه. خیر برنامه بسیار جالب است الحمدلله. من خواستم پروفسور صاحب در قسمت امی طالبا ما که چیز کنم که امی طالبا امروز از چهار طرف امی تمام کشورهای جهانی فعلا به رسمیت نشناخته بود و فقط آوردن که یعنی ایرم به اصطلاح ملغا شونده که اسلام امی است. اسلام و ببینید شما که اسلام این چیز نداره. امی کافرها و امی ملحدا و امی کمونیستا و امی کشورهای همسایه که به نام مسلمان هستند، یعنی چه عذاب خداوند سر از یا نازل میشه، چه ترکیهش است، چه پاکستانش است، چه ایرانش است، چه عربستانش است، هر کشور اسلامی امروز یک کشور دیده به رسمیت نشناخته. به اصطلاح باش که کدام بهانه سر ما غرب جور نکنه. این ترس از این که ما رو نزنن دیگه آمده باید که به رسمیت نشناخته و مردم هم در اقتصاد بسیار بسیار خراب سردوچار شدن و امارت اسلامی باید چه بکنه از این حالت، از این شرایط بسیار بحرانی که اگرچه الحمدلله صلح و امنیت و این چیزا آمده کسی نمیکشه. روزانه 700 نفر 800 نفر که ما دا میدیم یکی دیگر رو میکشن، اسکر کشته میشد، دیگر مطمئن انفجار میشد، انتحار میشد، از بین میرفت. مگر ما الحمدلله از این چیزا از این ناحیه مردم آرام هستند، امن است، امن است، امنیت آمده. یگانه تشویشی که از خاطر این ناشناختن امارت اسلامی افغانستان است که این کشورهای چه اسلامی چه غیر اسلامی آوردن این نشاندن که ببینه یعنی اسلام این چیز نداره، یعنی ما توکل علی الله رو داریم. یعنی طالبای کرام بسیار صبر دارن بسیار زیاد. میگن بسیار خودکفا میشیم، خود افغانستان خودکفا میشه ولی نمیگذارن. و پیام شما استاد محترم پروفسور صاحب در این باره چی است که طالبا در این قسمت چه بکنن که مردم بسیار سر و صدا میکنن، بی صبری و بی حوصلگی میکنن زیادتر. و این در زمان اشرف غنی هم حتی شکوه و شکایت نداشتن، اما حال تمام شکوه و شکایتشان عزیز که با ما طالبا این چیز نمیده، حقوق نداریم، معاش نداریم، در حالی که 3 ماه 4 ماه از زمان اشرف غنی مردم معاش نگرفته بود. بازم پیام شما در قسمت خواهان هستم. خدا شما را خیر و برکت ببینه، زنده و سلامت و صحیح باشین، خیر ببینین. من براتون یک چیزی میگم، خب دیگه من خود طالبا را نمیشناسم و این که قد طالبا گذاران ما در مجاهدینی از سابق بودیم و در سابق چون بین لیدرها اختلافات پیدا شد اونا موفق نشدن و او را خداوند زیر دست دیگه چی قرار دادن. و به فکر ما طالبا باید که یک متل عربیست میگه و دارهم ما دمت فی دارهم. وقتی که هیچ دولت اسلامی یک دولت مسلمان نیست
کی رو به رسمیت بشناسه، همین جرأت بکنه، همین چیز همگیشان یعنی میترسن از امریکا و از دیگه دولت ها. از این سبب من فکر میکنم که چی مثل عربی است میگه دارهم مادم فی دارهم، یک کمی تمایل به چی بکنه، به سازش، به این رقم که مثلا دخترها را نگاه کرده اینا شاید برای از اینا درس بده به یک ترتیب بسیار چی، لکن امیر عجله کنه تا این چی از پیش برآمد برای ملل متحد که به زنا هم حق میده. اما دیگر ای که هیچ کس خودی همین نفرهایی که میبینه نزنه، مثلا با قاضی روان کنه و محکمه روان کنه، او حق داره که برای ازی ضربه یا چی را چی بکنه. خودشان این کار باید که جلوگیری کنه، کلانشان از همگی انشالله ای را میکنن. و دوم است که بسیار نرمش به امرای مردم بکنن و به امرای دنیا یک سازش بکنن و از این را بعضی چیزها که هست مثلا تعلیم زنها. تعلیم زنها حالا ما براتان بگویم که رسول الله صلی الله علیه وسلم خودش زنها را درس میداد، انده بینشان پرده و مرده و چیزا نبود، خودش درس میداد به زنها و زنها سوال میکرد، یک زن 3 سوال میکرد، هیچ چی نمیشد، خفه نمیشد. یعنی نشان میده در اون حدیث میگه که زنها بسیار چی داره، علاقه داره به علم از نسبت به مردا، زیرا زود خدا به رسول الله رساندن که او چی علمی که خداوند به تو داده بود تو او را به مردا دادی، ما ماندیم، ما چطور کنیم یا رسول الله؟ گفت من شما رو درس میتونم. یک روز برش تعیین کرد، ده همون روز میرفت و نه همگیشان و رسول الله صلی الله علیه وسلم برشان درس میداد و این ثابت است. پس مرد میتونه که به زن درس بده، وقتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم میتونه، خود دیگه مردم میتونه که درس بده. یک مرد پیر یا مرد استاد یا پروفیسور اینقدر خبیث نمیشه که چی کنه، هیچ مشکل نیست. یعنی یگان چیز را بسیار غلو نکنن باید در سه تعلیم زنها. زن میتونه هر وظیفه را بگیره. وقتی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یک زن شاروال بود، یک آدم چیزی گفت برش پشت سرش خبر نداشت که حضرت عمر ایستاد است، در جانش رسید گفت چیستی که تو گپی را قبول نمیکنی، که حالی سرت میترخانم و هر کس چی میکرد می نه لک آغازا این قالی بساد طالبا که پیسه را تو از کجا کردی، کوس مدرکی چی تو حساب بده برای من، چی داشتی چی داری. اگر نمیکرد قبول امی والی ها دیگه بازو پیسه را میگرفت در چی مینداخت. دیگه چیزی که طالبا بکنه باید که زکات بیت زکات جور کنه، که یعنی زکات از اغنیا بگیره پس در فقیرا بده و در اوج هر کسی که در هر شهر فقیر است لستش بگیره و اونا در ماه یک دفعه بیا معاش خود بگیره به نام زکات. و او زکات دادن بسیار ثواب داره که از طرف دولت داده شود. در صدر اسلام هم تو بوده، اما قصه سلمان فارسی رو کدام براتون خواه نمیتور است. یعنی همه مردم یک بزغاله را ابوبکر صدیق گفت که اگر شما ندادین به من که به رسول الله میدن من قد شما جنگ میکنم و جنگ کرد و موفق شد. فکر شما شد یا نه؟ یعنی معنای گپ است که یعنی زکات در کار پرده، زکات تمامی مشکلات حل میکنه. یک آدم از بیگاه و سبا ندارم و پیرام است کارم کده نمیتونه، حکومت هم در این وقت چی است باید که زکات برش جور کنه و مادر ما بیایم زکات خود بگیره برای قطع اولاده خود بخوره. یعنی این به اندازه چی بسیار به سرعت این کارا رو بکنه. یعنی یک کاری هست که بسیار به سرعت ایجاب میکنه و رحمت ایجاب میکنه و عدالت ایجاب میکنه که اینا همیر از دست نتن که مثلا بزنن و بکنن مردم و ایتو کنه و تو کنه یا بسیار بین خود فلانی
در خود پشتونها هم بعضی فرقه هاست میگه این بهتر فرقه. نه هیچ کس سری کسی دیگه بلند نیست. فارسیوان سری پشتون، پشتون سری فارسیوان یا سری ازبک، همگی برادر هستن، همگی یک برابر هستن. الناس و سواسیتون کاسنان المشت، مردم مثل دندانه های شانه با هم برابر هستن، هیچ کس سری کسی برتری نداره. بنابراین ایتو چیزها را بسیار به سرعت چی بکنه، امی حقوق زنها را باید زودتر ادا کنه که ملل متحد یک ذره چی شوه، آرام شوه. اونا به نسبت زنها ایرا چیش نمیشناسه که زنها را اگه اینطور بکنه که زنها را تعلیم بکشه، خلاف اسلام است، خلاف اسلام است. به نام اسلام بیه و اسلام بزنه. خب زنها هم حق است، پیغمبر خدا خودش درس داده و شما چرا مثلا این را معطل میکنین؟ به این چی گپ است؟ اسلام گرفتن بسیار خوب است. اسلام آرزوی امت است، این کار امت کرده. اگر در قانون ما نوشته کردیم از قانون چی ملل متحد و دیگه که اگر کسی امت یک ملت اگر بخواهد دین را، دیگه کس او دین را بند کرده ولو که او دین نباشه، بت پرستی باشه، امور ایستو دنیا او را حق نداره که او را پیسه مردمش بند کنه یا سر چی بیاره. باید این کارها را ملل متحد چی کنه، حل کنه و یا مردم به یک محکمه چی بکنه مطابق قانون خودش، قانون بین دول عمومی. یعنی کس حق نداره که یک امت یک چیزی را میخواه از ایمان یا دین یا چی او را چی کنه، او را قطع کنه، تحریم کنه، همه چیز سرش. این روا نیست، از راه خدا نیست دیگه. اینا هم یک کمی چی بکنن، میگه و دارهم ما دمت فی دارهم، یک کمی چی بکنن، تنازل بکنن از بعضی امی حالت تعلیم ندادن زنها که بالغ باشه، کلان باشه. کی چی است که این را نخوانه؟ در قرآن کریم خودتو نیست؟ هم به زن است هم به مرد است، هم به زن فرض است هم به مرد، هر دویش فرض است که باید که تعلیم بکنه. این در کدام جا است که او نکنه؟ هیچ نیست در اسلام. ما تا جایی که کلان شدیم در همین راه که اسلام یه نمی رو میگه تعلیم سر زن و مرد است، لکن جایش امو زنا. چرا نگفت که ما میرم خطی مردا یک جای درس میخوانیم یا رسول الله؟ این رو نگفتن، خودشان جدا شدن. و رسول الله صلی الله علیه و من برای شما جدا، یعنی جدا کردن زن از مرد، این بسیار کلان گپ است، این بسیار کلان گپ است. ما در فاکولته ادبیات یک سال درس میدادم، در اوجا دیدم که زنا به تکلیف است خطی بچه ها. ما گفتم دخترها یک طرف شو، بچه ها یک طرف. قبول کردن، لکن یک نفر مسحور جمال نام داشت، شاید بعضی نفرها بشناسه بوده مسحور جمال، بازو چی شد بیت میخواند و چی میکرد. اونمو آدم کمونیست بود، مخالفت کرد، گفت که نه ما قد زنها یک جای مکتون، نه تو حق نداری که قد زنها یک جای بشید. اون طرف از شما، این طرف از زنام قبول کرد مردم. و بسیار درس خوب بود و خداوند ببخشه پوهان مجددی صاحبه که به ما تقدیرنامه داد. بسیار خوب عربی رو برشان چی کردم و دخترها و بچه ها بسیار خوش بودن از من. اما یک حالتی بسیار چی بود، دموکراسی نو زیر تجربه بود و این پاچا هم غرض نمی گرفت و اگرچه پاچا خوب آدم بود، ما هر وقت برش دعا میکنم و او درگیر بود در یک چیزی دیگه. ما در خانه یک پنشیری بودیم، او بچه از او دریور پاچا بود. یکان وقت میامد باز قصه میکرد، میگود از شو از موتر پایان میشه، میره تنها فکر میکنه که ما چطور نگاه کنیم وطن خدا. و به هر صورت
خدا رحم کنه. مثل که وقت ما پورا شد، شما برادرها شما را به خداوند سپاریدیم. خدا رحم کنه سر شما، سر ما، سر تمام عالم اسلام و سر تمام کسایی که انسان است. باید که به انسانیت روش بکنن، اینطور در جان اسلام نچسبه نظر طرف. و اینا هم گفتم که خداوند میگه که پروا نکو، پروا نکو، تو خدا به خدا بسپار و چی بکو. اما یگان ذره سازش و رازش و چی کردن و از این چیزا خود زود عمل بکنن که زنا را تعلیمش بند نکنن و چی نکنن، کارشان و هرچی. گمان کارش خود اجازه داد، حالی زنا میره در کارشان، اما با عفت و با چی بسیار خوب است. اینمی دعا را که گفته بودم، اگرچه وقتی ما خود خلاص شدم، اللهم ابرم لهذه الامة ابرام رشد يعز فيه اهل طاعته ويذل فيه اهل معصيته ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر ويقام فيه علم الجهاد، وأن يفرج عن المأسورين والمستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. یعنی این دعایی است که چی است؟ اللهم ابرم لهذه الامتی، یعنی خدای محکم کن امر او امت را برای دین، محکم نگاهشان بدار. این دعای بسیار خوب است و هر وقتی را میکنیم به خیر وقتش است. خداوند نگاه کنه. دیگه شما را به خداوند بسپارم. خدا حافظ و ناصرتان، در رحمت خداوند باشین. خدا